یه عروسکی این روزا وایرال شده که اسمش لبوبو هستش. فکر میکنم یا قطعا دیدیش یا حتی داریش. و این روزها خیلی در مورد اینکه این عروسک نفرین شده هستش یا نه، یا اینکه توی کارتون سیمپسون ها بهش اشاره شده. اه، ویدیو دیدی؟ خیلی هم میان میگن که پازودو که یک میم شیطانی هستش درون این عروسک وجود داره. و خیلی اومدن تجربیات خودشونو گفتن. مثلا یکی گفته که شب خوابیده بودم در اتاقم باز بود ولی یهو بسته شد. یه دختر خانمی ادعا داشت که جای دندونه این لبوبو روی گردنش هستش. یعنی شروع کردن آتیش زدن این عروسک توی تیک تاک گذاشتن. و خیلی از این جور ویدیوها این روزا وایرال شده. حالا من توی ویدیوی اصلی همه رو بهتون توضیح دادم که اصلا این دلیلش چیه، برای چی این چیز هستش. و اصلا توی ویدیو کاملم توضیح دادم که این عروسک چه کمپانی پشتشه، از کجا وایرال شده، چجوری وایرال شده، اصلا کی میسازتش، قیمتش چنده، شکل ظاهریش چجوریه. من همه اینا رو تو ویدیو اصلی توی کانالم توضیح دادم. خوشحال میشم اگر بیای اونجا سر بزنی به اون ویدیو. لایک و کامنت و ساب هم یادت نره. اونجا میرمت.